یه روز بهاری اندی و برایان و لوسی با کله پشتی و خنده راه افتادن سمت جنگل. بوی خاک خیس و صدای پرنده ها همراهشون بود. رسیدن لب رودخونه و صدای آب بهشون یه لذت خاصی میداد. زیر درخت یه چادر زدن و شروع کردن به عشق و حال. یه مرد غریبه با لباسای خاکی و سر پایین بی صدا از لای درختا اومد سمتشون. قدماش سنگین بود. انگار یهوی هوا یخ زد. مرد با صدای خشدار گفت نرید سمت رودخونه. اون جادو شده است. هر کی پا بذاره توش دیگه بر نمیگرده. اون رودخونه آدما رو میبلعه. بچه ها با تعجب به هم زل زدن. سکوت بینشون سنگین شد. مرد غریبه حرفاشو زد و برگشت و آروم تو مه جنگل ناپدید شد. بچه ها یه لحظه ساکت شدن. بعد یهویی زدن زیر خنده. فکر کردن طرف دیوونه است. برایان با خنده گفت من اولم و با یه پریش بلند رفت توی آب. اندی هم با هیجان دنبالش دوید و جیغی کشید و شیرجه زد. لوسی یه لحظه وایساد، اما شونه بالا انداخت و پا گذاشت توی آب. بی خیال اون هشدار عجیب شد. بچه ها یکی یکی سرشون از آب بیرون آوردن، ولی یه چیزی دیدن. با چیزی که یادشون بود فرق داشت. درخت‌ها پیچ خورده و تاریک بودن. رودخونه حالا یه مرداب سیاه و ساکت شده بود. سکوت عجیبی فضا رو گرفته بود. انگار در زمان مکان دیگه‌ای منتقل شدن. دور و برشون پر از درختای خشک و مه غلیظ و صداهای عجیب بود. اونا تازه متوجه خودشون شده بودن. برایان با وحشت به دستش نگاه کرد. پوستش ترکیده و پر از خون‌مردگی شده بود. انگار دهه‌ها پیرتر شده بود. صورتش پر از زخمای عمیق بود. زخم‌ها یکی یکی باز می شدن. انگار داشت متلاشی می شد. لوسی از آب بیرون اومد. نفس زنان گیج. شکمش به طرز عجیبی برآمده بود. پوستش تیره و زبر شده بود. با وحشت دستشو گذاشت روی شکمش. چیزی توی اون تکون میخورد، مثل لگد یه بچه. لوسی با صورتی چروک و صدای لرزون زد زیر گریه. چی داره سرمون میاد؟ اینجا کجاست؟ اندی چهرش مثل یه پیرمرد شکسته شده بود و گوشاش دراز و بدنش حسابی استخونی شده بود. چشماش خالی بودن و لبخنداش بی دلیل. هی میخندید و زمزمه میکرد. چرا اینجوری شدیم؟ یهویی از آب بیرون اومد و بی دلیل دوید سمت جنگل. لوسی با شکم برآمده و چهره شکستش از آب بیرون خزید و ناله کنان راه افتاد سمت جنگل. اطراف رو نگاه کرد، دنبال یه پناهگاه بود. اما برایان هنوز تو شوک بود. به زخماش نگاه میکرد و به پوست کبود و بدن غریبش. آروم قدم برداشت و رفت وسط مرداب ایستاد. چشاشو بست و خودشو رها کرد و تسلیم رودخونه شد. لوسی با پاهای برهنه و خسته به اطراف نگاه کرد. از دور یه دهکده عجیب و دید که کلبه‌هاش کج و وسط کوها بودن. بدون هیچ فکری سمت اونجا رفت که شاید اونجا یه پناهی داشته باشه. لوسی با پاهای زخمی و نفسهای بریده آروم از تپه ها و میون سنگا پایین میرفت. هر قدمش درد داشت، اما چشم از دهکده بر نداشت. انگار اونجا تنها امیدش بود. تنها جایی که شاید بتونه زنده بمونه. با دسته لرزونی دستمال کهنه از روی بند برداشت. یه نگاه به اطراف انداخت و توی سایه ها گم شد. اطرافش یه طویله دید. با عجله داخل رفت. جیغ‌های لوسی توی طویله پیچیده بود، بلند و وحشتناک. اون داشت سایه‌مان میکرد و پر از درد بود.
تنها بود و توی تاریکی با یه چیز ناشناخته توی شکمش. اهالی دهکده با چهره‌های دراز و گوش‌های غیرعادی به صدای جیغ لوسی گوش دادن. یکیشون لبخند زد و گفت یکی داره به خانوادمون اضافه میشه، برو بیارش. نوزاد با گوشای دراز و چشمای بی‌احساس درست مثل اهالی دهکده بود، عجیب و ناآشنا. لوسی با نفسای بریده حتی فرصت نکرد نگاهی به نوزاد بندازه. پلکاش سنگین شد و برای همیشه بسته موندن. اهالی دهکده بی صدا نوزاد و که زاده رودخونه بود برداشتن و توی آغوش کشیدن. انگار سالها این چرخه ادامه داشته. و اما برایانی که خودشو به آب مرداب سپرد و نه برای فرار، بلکه برای اینکه اون زشتی رو نپذیره، با دلی شکسته زیر آب موند تا اینکه دید مرداب زلال شده. نفس گرفت و آروم بالا اومد. برایان سرشو از آب بیرون آورد. هوا روشن بود. همون جایی بود که با دوستاش اومده بودن قبل از اینکه همه چی تغییر کنه. به دستاش نگاه کرد. صاف و بی زخم و بی چین و چروک. چادر و وسایل هنوز همونجا بودن، ولی از دوستاش هیچ اثری نبود. با دستای لرزون وسایلشو جمع کرد و به اطراف با ترس نگاه کرد و دور از هر چی دیده بود از اونجا فاصله گرفت. چند ماه بعد زوجی جوان کنار رودخونه نشسته بودن، نوشیدنی به دست و خندون و بیخیال. نمیدونستن درست کنار جادوی باستانی چادر زدن، جادویی که هنوز بیدار بود و منتظر. زیر سایه درخت‌ها یه جفت پای لاغر و پیر بی حرکت کمین کرده بودن. بعد از چند لحظه سکوت، مرد جوان ناگهان از جا پرید و با خنده خودشو به دل آب انداخت. اون از همه چی بی خبر بود. اندی همونجا تو سایه ها ایستاده بود. اون میخندید بدون هیچ هشداری، با لذتی پنهون تماشاشون میکرد. مرد از آب بیرون نیومد. زن فریاد زد، اما فقط صدای خودش توی دره پیچید. اندی آروم نزدیک زن شد. صدای گرفتش توی باد پیچید. دیگه دنبالش نگرد. سرنوشتش رقم خورده. اگه بری توی آب تو هم مثل من میشی. گم شده و بی زمان و بی سرانجام. اینا رو گفت و رفت. گاهی باید رفت، نه از سر ترس، بلکه برای نجات خودت. موندن همیشه نشونه عشق نیست. گاهی فقط یه جور فراموشیه. باید بدونی کی وقتشه، حتی اگه هنوز امید ته دلت زنده است. گاهی یه غریبه با صدای خسته و نگاهی که خیلی چیزا رو دیده حرفی میزنه که بیشتر از 100 تا آشنا به دردت میخوره، چون بعضی حقیقتا فقط از دهن کسی در میاد که خودش یه بار سوخته.